السلام علیکم دوستا، خوب هستین؟ بخیر اینجا شمجار امید که جور و صحتمند و سلامت باشین. دوستا از لدناز هستم و این اول نو از ماست. امروز 8 فروری است و روز الیکشن است و سرسم هم بر شدیم تیاری بلده واکینگ موریم انشالله. قد از ما باشین تا آخر را که ده کجا کمپ زدن برای شناخت کارت چک کرده و دیگه انشالله. قد از ما باشین تا آخر را جای نرین. دوستان که خبر دارین روز الیکشن است دیگه، تیاری الیکشن و چیزا است دیگه. در روی نیو هزار تاون مری کالنی اگه قسم کمپ نزده دیگه باری تو خیلی پیش ده کجا کمپ زده. و دوستایی که نو ولی چینلم ده سبسکرایب کنین. دوستا رسیدم ده سر روی نیو هزار تاون بله روی کرانی و روی اسکول تیموری. اولنه کمپ است اینجا زی پاکستان پیپلز پارتی. دوستا ولی روی کرانی دویمنه کمپ زی آقای آصف حسینی آزاد امیدوار است و دوستای آقای آصف حسینی هم اینجا موجود است. سلام علیکم، خوب هستین؟ برار جان سمجار بخیرین؟ تیاری چطوره؟ بسیار خوب. شاو چند نفر بودین اینجا؟ شاو 3-4 نفر بودیم. بسیار خوب، جور باشین، سلامت باشین. دوستا روی کمپ هزاره دموکراتیک پارتی است که جناب قادر نایل پیشن دفعه است بودک در الیکشن و ام پی بودک و این دفعه ماشاءالله سادس از بین هزار تاون و همی ترک است عزیز الله هزاره وایس چیرمنی دومی هزاره دموکراتیک پارتی همی سادس که کمپ زده است بله روی کرانی دیگه. دوستا هم موجود است در مابین کمپ. خوبی برار جان؟ جور بخیری؟ زنده و شاو تنها بوده اینجا؟ نفر زیاد بودن، تمام رفته در نماز چای خورده. خب بسیار خوب، بسیار خوب. تیاریات چطوره؟ خوبه شکر الحمدلله. بسیار خوب. برای قوما چیز پیغام دارین؟ بسیار خوب، بسیار خوب. جور باشین، سلامت باشین. اور دوستا دبلی روড کرانی هستیم. سرسفگاه است و جنگیازده است. کمپا هم میتر از مختلف پارتیز کمپ زده است مختلف جای هزار تاون که دانه بلدهشون نشان میدیم درو و قد از مو باشین انشالله. و هر امیدوار این دفعه امید میر داره که ووٹ کاست کنین مکمل و هر امیدوارم امید داره که مرا ووٹ بدین دیگه. خودونشون بهتر مفهمین که کی را ووٹ بدین. بهترین آدم ووٹ بدین که بلده قوم بلده ملت دلسوز باشه و کار کنه دیگه. مختلف کمپ ها زده است. قد از ما باشین تا شما نشان بدیم. اور رسیدیم در سر رود شوکت اشتاب و اولنه کمپ که موجود است از هزاره دموکراتیک پارتی موجود است که دو نماینده بهترین از این پارتی استاد شده از این حلقه جناب قادر نایل هزاره و امیتر وایس چیرمن دوم عزیز الله هزاره. دوستای پارتی درو شناخت کارت و غیره چک مونه که پولینگ استیشن شی در کجا است. سلام علیکم، خیرت بخیر اینجا شمجاره؟ زنده باش، سلام باش، صبح بخیر، صبح بخیر. و نافتنم روی کمپ هزاره دموکراتیک پارتی کمپ پیپلز پارتی هم زده است که دوستای پیپلز پارتی هم روی موجود است در کمپ خو.
और बिल्कुल पालुई कैंप हज़ारा डेमोक्रेटिक पार्टी तकरीबन 3 मीटर दूरतर कैंप वحدت المسلمین زده است MWM و دوستا از اونا هم در کمپ موجود است و دوستا از مابین کویتا PV40 استاد است از MWM آقای عباس که اینا تیچرم من در مابین مختلف اسکولز ده هزار تاون و پیش امام من در امامباره علی ابن ابی طالب بهترین بچه است که قد از خودون از مکارم کده دیگه دوستایش موجود است. از الاول منیم سلام علیکم، خیرت بخیرین برار جانسم جوره، زنده باشین، سلامت باشین. شمار دو اینجا بودین یا دیگه دوستا هم بودن؟ بسیار خوب. بلده قوما چیز پیغام دارین که امروز 8 فروری است، باید چی کارا کنه؟ بسیار خوب، بسیار خوب، انشالله ضرور. آقای عباس خودون چقدر از مود اسکولم کار کرده، بسیار بچه خوب است. از نظر شما چطور کاندیدیت است برای از اینکه برنده شونه؟ بسیار خوب، جور باشین، سلامت باشین، تشکر. और रसीदीम द कैंप आज़ाद उम्मीदवार इलामा मोहम्मद आसिफ हुसैनी एक नौजवानी बेहतरीन नौजवान गुफ्ता मेतरीन माबैन इमरोज़ना माशरे از ما و شما هسته که اینا هم در الیکشن آزاد امیدوار استاد شده و یکی از بهترین بچه از ما و شما هسته که از گذشته چندین سال مابین اسکاوتس گروپ بودک و اسکاوتس گروپ را سرپرستیش میکرد و همیتر اسکاوتس گروپ را ختم کرده، کمیونیتی نظام جور کرد که اولادها را مختلف فیلدس ناکست یاد داده و بلیشی کار که داری بود و پارسال 2023 اینا یک اسکول را در کمک دیگه دوستا خریدک و او اسکول را کس سیت اپ که داری است تا که بلده غریبی قوم بدرد بخوره و اولادها کس دونجه تعلیم حاصل کرده بهتر و همیتر مختلف دیگه پروژکت ها کس اینا زیر نظر داره. دیگه بهترین بچه است موریم در مابین کمپ که دوستای از ناششته است در رودی کرانی و دوستارم بخیال ما یخ گرفته شاوت بالا اینجا ششته لازمی که بسته یخ هم میگره. السلام علیکم برار، خیرت بخیر اینجا شم جوره. شمار دو فقط هم اینجا بوده نمشا یا دیگه دوستان بوده؟ خب بسیار خوب، بسیار خوب، بسیار خوب، فرق نمونه، وظیفه. خب دوستا آقای آصف حسینی چطور بچه است در نظر شما و باید قوم امروز ووت کی کاست کنه، چطور ووت کاست کنه؟ بسیار خوب، باید بشنو. بسیار خوب. بسیار خوب، صحیح، بسیار خوب، بهترین. اگو صحیح، بسیار خوب، جور باشن، تشکر. ماشاءالله آقای آصف بهترین دوستارم داره که سپورتر شسته و بهترین الفاظ استعمال میکنه برای تمام نماینده دیگه. انشالله که کامیاب شونه، یکی از برادرها و دوستای از خودگون مباشه که نماینده ما جور شونه دیگه. انشالله قد از ما باشین در دیگه کمپ هم آریم. دوستای کمپ زده است، البته نمایندهش موجود نیست دیگه. کمپ نامعلوم است، شما تا نام نامعلوم گفته میتونین دیگه. انشالله قد از ما باشین در دیگه کمپ هم آریم و روز دیگه تقریبا واش شده و گاڑی هم کسی تیاری رفتار گرفته، مختلف پارتی ها، مختلف دوستا. سلام علیکم. سلام دوستا، رسیدیم در پیش مرکزی دفتر پیپلز پارتی که موجود است در شوکت اشتاب رودی کرانی و تمام تیاریه همیتون میلگه که مکمل شده. جندیایش ماشاءالله تو خنین زده است.
और गाड़ियाँ هم استاد است خودگونش درک ندارد بالا شم خیر شاید باید انشالله قد از مو باشین و اینا کمپ نزده مابین دفتر شکست دوستایش موجود است دیگه دوستارم شما منگرنین برو تیاری دارن و دوستا اینجا کمپ زده است از پی تی آی عمران خان که ملک عادل بازی است از مابین 262 اینه استاد است و پی بی 40 داود شاه کاکڑ استاد است دیگه د کمپ شی به نظر ما دوستا باشه نه دوستا تبال نماده از کمپ عمران خان تبالش کس نیست و دوباره موجود استیم در پیش کمپ MWM که در رود کرانی است نزدیکای باکول استاب میشه و این کمپ کم کلانتر زده دیگه پیش ماریم کمپ خودم نماینده است پیش خب دوستا اینجا دوباره کمپ آقای آصف حسینی زده است آزاد امیدوار که پیشتر برایشون دربارهش گفتم هم با دوستایش هم در این کمپ موجود است دیگه بهترین بچه است اور آخری روز است روزی ووتینگ دیگه انشالله بهترین نماینده انتخاب کنین خدا نخواسته تنش نه که صبح تمام افسوس کنی که والله اسگیر از مو غلط شد باید سوچ سمجھ که دا ووٹ بدیم تاکه اسگیر از مو غلط نه خب دوستا اینا تمام کمپا بوده که شما را نشان دادیم و در رود کرانی همی قدر کمپ زده بوده و ما هم خواستیم سر صبح این قدر شما کمپا را شما نشان بدیم که کی در کجا کمپ زده دیگه یعنی موریم سون طرف رودی سردار عارف رود که اونجا مختلف پارتیز کمپ زده بلده سهولیت مردم تاکه مردم را شناختگار و غیره شی گرفته چک کراو کنه که پولینگ استیشن رزونه یعنی در کجا اونا ووت کاست کده میتونه دیگه شما ووت داده میتونین و ووت بسیار یک کلان چیز و مقدس چیز است که شما باید بهترین استفاده از ووت کنین دیگه ما ماریم سن طرف رود سردار عارف رود دیگه انشالله خودونشون بهتر مفهمین نگیت نماینده انتخاب کنین که به درد قوم بخوره و دلسوز قوم باشه در روز بدی پالوی قوم استاد باشه و در روز خوبی هم پالوی قوم استاد باشه خدا نخواسته که دی ووت خو هیتر آدم نیرین که یک گیر نتنیم و یا اوره پیش بریم و تایم داده نتنه دیگه انشالله خودونشون مفهمین مگا العاقل فی الاشاره والنادان فی الصوته دیگه نادان جور نشنیم که قد صوته بفهمیم یعنی که غلط کردیم بعد از بفهمیم دیگه ماشاءالله این دفعه نماینده ایت معلوم میشه که تمامش خوب نماینده است لیکن از بین از نه بهترین چرا شما انتخاب کرده میتونین این هم رودی باکول استاب است دوستا دیگه موریم سن طرف سردار عارف رود دوستا ما رسیدیم در سردار عارف رود هزار تاون بلده چون بهتر آسانتر گنم رودی شادمان شادیال که گذشته شادمان شادیال در اینجی بوده و برای فعلا نام شادمان شادیال بدل کده قصر یاروسش ده یمو در زیروت موجود استیم و در اینجا هم کسا کمپ زده است اول نه کمپ نظر ما از آقای آصف معلوم بشه دیگه انشالله قد از مو باشین تا آخر دوستا کمپ آقای آصف حسینی و انتخابی نشان از نه لپتاپ است و دوستایشی هم در کمپ موجود است سلام علیکم و دویمنه کمپ اینجی موجود است از پیپلز پارتی پاکستان پیپلز پارتی و ناگفتنم نه امیدوار برای صوبایی اسمبلی حلقه پی بی 40 کویته
سردار زاده صمد خان گورکیج است. انتخابی نشان از تیر است و حمزه امیدوار برای قومی اسمبلی حلقه 262 یعنی کویته حاجی محمد رمضان چغزی است و ناگفته نمونه در بین هزارتان نماینده پیپلز پارتی انجینیر محمد هادی عسکری است، صوبایی رهنما پاکستان پیپلز پارتی بلوچستان و میتر ملیک عیسی هزاره است، رکن صوبایی کونسل پاکستان پیپلز پارتی بلوچستان. دوستا در اینجا کمپی وحدت المسلمین موجود است که نامزد امیدوار شه آقای عباس است. دیگه دوستایش موجود نیست. دوستا روی در روی از هزارت دموکراتیک پارتی کمپش موجود است در روی سردار عارف رود و دوستای خودی پارتی هم موجود است و ماشاءالله در این کمپ زیاد رشکش است چون قوما خودون چوشیار است و میتر در این کمپ اثر شاوت هنوز زیاد نفر بوده و زیادتری آمادش نکاره خوره ادرسی ووت خور پرسان که در رفتن. دوستا رسیدم در پیش آخری کمپ و یک کمپ توالگو نام نشان نداره، معلوم نیست از کدام پارتی است. روی در روی قصر عروس شادیال هزارتان واقع سردار عارف رود دیگه انشالله برین بخیر ووت دو اور بهترین آدمه ووت بدین دیگه انشالله.